سلام عرض میکنم خدمت همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه بچه. توی این ویدیو میخواستم در مورد نتیجه مبارزه الکساندر اوسیک و تایسون فیوری صحبت کنم. فایتشون نزدیک چند ساعت پیش توی شهر عربستان برگزار شد و هم در مورد فایتشون صحبت میکنم هم در مورد آیندهشون. بعد از اونم میخواستم یه مقدار در مورد شایعه مبارزه الکس پریرا و حمزه شیماev صحبت کنم، چون که الکس پریرا دیروز اومد یه توییت زد و اومد گفت که حریف بعدی من آنکالایف نیست، کسی که مدعی شماره یکه تو دسته نیمه سنگین وزن UFC. همه انتظارشون اینه که الکس پریرا توی فایت بعدیش با مگومد آنکالایف مبارزه کنه، ولی وقتی که اومد این توییتو زد این شایعه ها شروع شد که امکان داره حریف بعدی الکس پریرا حمزه شیماev باشه. به هر حال به نظر من این خبر جالبیه. بعد از فایت تایسون فیوری و الکساندر اوسیک در مورد اونم صحبت میکنم، ولی خب حالا بچه ها قبل از اینکه وارد فایت تایسون فیوری و الکساندر اوسیک بشیم ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنین. واقعا ممنونم به خاطر این همه کامنت مثبت و حمایتی که از ما میکنین. دمتون واقعا گرم بچه ها. آقا بریم وارد فایت فیوری و اوسیک بشیم. بچه فایت اوکی بود، یعنی نمیخوام زیاد اغراق کنم. خب خیلی فایت دیدنی و چجوری خیلی جذاب خداییش نبود، یعنی واسه من فایت قبلیشون به نظر من بهتر بود. این فایت هم خوب بود، میشه گفت به نظر من فایت جذابی بود، ولی خب خیلی صحنه‌های دیدنی نداشت. خیلی امیدوار بودیم که شاید یه جایی یه ناکداون ببینیم، یه ناکوتی ببینیم، ولی یه فایت تاکتیکی بود بین دو تا از بهترین بوکسورهای حال حاضر دنیا، بهترین بوکسورهای سنگین وزن حال حاضر دنیا باید بگیم. و در نهایت همونجوری که دیدین الکساندر اوسیک اومد با یونانیمس دیسیژن یا رأی متحد داورا برنده شد. هر سه تا داور 8 تا راند دادن به اوسیک، 4 تا راند دادن به فیوری. این به نظر من عادلانه بود. این نتیجه ای که دادن به نظر من هم اوسیک اومد برد، ولی خب یعنی تعجب نمی کردم اگر یوی مثلا داورا رأی میدادن به تایسون فیوری. تو اون ویدیوی قبلی هم داشتم در مورد همین داستان صحبت میکردم، میگفتم که تایسون فیوری یه جورایی گلدن بوی ورزش بوکسه و یه جورایی مثل گاو شیردهشونه، خیلی چرب زبونه، طرفدارای زیادی داره، خیلی ها طرفدارشن، فایتا رو میتونه گنده و جذاب کنه و بعید نمیدونستم خودش، یعنی اگر رأیو میدادم به تایسون فیوری خیلی زیاد تعجب نمیکردم. حتی اون راندای آخر میدیدم که توی اون کانال زون وقتی که داشتن اون فایتو پخش میکردن، چون که همزمان لایو میان امتیاز میدن، راند به راند میان امتیاز میدن. مثلا چند تا از این کارشناسا دارن اونجا که همزمان با این که دارن فایتو پخش میکنن میان مثلا راند به راند نمره میدن. مثلا من با خودم حساب میکردم، مثلا میگفتم شاید 6 تا راند تا به حال اوسیک برده باشه، مثلا 4 تا راند تا به حال فیوری برده باشه، ولی وقتی که نگاه میکردم میدم مثلا اونا نزدیک 7 تا 8 تا راند داده بودن به تایسون فیوری. به خاطر همین میگفتم 100% میان نتیجه رو میدم به تایسون فیوری. و به هر حال خدا رو شکر عادلانه بود و در نهایت اومدن گفتن که از طریق یونانیمس دیسیژن اوسیک برده. و حتی من نمیدونم، شاید من بودم که اینجوری برداشت کردم، ولی شاید خیلی مثل من فکر کرده باشن. حتی زمانی که داشتن، یعنی آقای مایکل بافر، همونی که میاد تو بلنگو نتیجه رو اعلام میکنه، داشت بزرگی بروس بافر که به نظر من خیلی صداش قشنگتر از بروس بافر. بروس بافر همش سر و صدا رو میندازه، آدم سرش بعضی وقتا درد میگیره، ولی این فقط داد نمیزنه، خیلی قشنگ و با کلاس، خیلی صدا قشنگی هم داره به نظر من. وقتی که آقای مایکل بافر داشت برنده رو اعلام میکرد و اومد گفت که یونانیمس دیسیژن
اومد گفت که still undefeated. وقتی که اومد گفت still undefeated، هنوز بدون شکست، دیگه مشخص شد که دیگه تایسون فیوری، ببخشید چی دارم میگم، مشخص شد که دیگه الکساندر اوسیکه. اون لحظه من اینجوری برداشت کردم که ترکی الالشیخ یه مقدار ناراحت شد خداییش، چون که بچه من لینک ویدیوی قبلی هم میذارم زیر همین ویدیو، هر کی اون رو ندیده بره اونم ببینه. توی اونم یه اطلاعاتی دادم که حالا توی این ویدیو نمیدم. اونجا اومدم گفتم که ترکی الالشیخ که میاد این فایتا رو درست میکنه و اینا، دمش هم گرم. یه جایی فیس تایمی داشت انجام میداد با تایسون فیوری و الکساندر اوسیک. اونجا میاد میگه که به شوخی اومد به اوسیک گفت که اوسیک تو همش داری برنامه‌های منو خراب میکنی. و اینجا وقتی که بافر اومد نتیجه رو اعلام کرد، شما فقط قیافه ترکی رو نگاه کنید ببینید خوشحاله یا نه. من یه جوری دیگه برداشت کردم. اینا ترکی رو نگاه کنید، خیلی خوشحال به نظر نمیرسه بچه‌ها. البته خب مطمئنم حالا خوشحال هست، نمیگم خوشحال نیست واسه اوسیک، ولی به نظر میرسید که شاید یکم بیشتر دلش بخواد که تایسون فیوری ببره، چون که اگر تایسون فیوری میبرد فایتای جذاب دیگه ای میتونستیم ببینیم. بعد امکان داشت مثلا بگن آقا تایسون فیوری و انتونی جاشوا، تایسون فیوری و البته خب انتونی جاشوا فایت قبلیش باخته، ولی خب درهای جدیدی وا میشد. الان اوسیک اومده اصلا دنیای بوکس رو اصلا لتوپار کرده، یعنی دیگه کی مونده؟ 2 مرتبه فیوری رو شکست داده، 2 مرتبه جاشوا رو شکست داده، دوبوها رو شکست داده. یعنی همه کسایی که یه کمربندی داشتن، یه اسم و رسمی داشتن، ادعاشون میشد. مثلا خیلی خود تایسون فیوری هم مثلا دوست داشت به عنوان بهترین بوکسور این دوران خودش همه بهش نگاه کنن، ازش یاد کنن. بدون شکست بود، اومد رکورد بدون شکست اوسیک و فیوری رو خراب کرد. 2 مرتبه شکسته شد. الان خیلی شاکیه تایسون فیوری و این هم آدم میتونه متوجه باشه. حالا بعد از فایت اومد گفت که به نظر من فایتو بردم، اومد گفت که به نظر من با اختلاف 3 راند اومدم بردم این فایتو. مطمئنم که اینجوری الان با خودش فکر میکنه. همونجوری هم که میدونین مشکلات روانی داشته، افسردگی داشته و این حرفا. امیدوارم بلایی سر خودش نیاره، ولی خب ببین دیگه آدم چی میخواد دیگه. این الان توی این فایت حداقل 100 میلیون دلار بهش میدن، تو فایت قبلیش هم حداقل 100 میلیون دلار در آورد. دیگه چی میخواد دیگه؟ آدمی که این همه پول داشته باشه، این همه زندگی خوبی داشته باشه، خانواده داره، زن داره، نزدیک 7 تا اینا بچه داره، یعنی میگم خانواده بزرگی هن. حالا علاوه بر خانواده داداشاش، پدرش، دیگه آدم چی میخواد از این زندگی؟ یعنی اگر مثلا بیاد یه بلایی سر خودش بیاره که من فکر نمی کنم، دیگه خلایق خرج لایق. مردم نون ندارن بخورن، مثلا بعضی اینجوری تو این ناز و نعمت اینجوری یه افسردگی میگیره یارو. البته خب حالا چی بگم دیگه، شاید این هم یه آدم نمیتونه خیلی چیزا رو کنترل کنه. به هر حال حالا نمیخوام الان برم وارد آینده تایسون فیوری بشم، ولی خیلی ضدال خیلی سنگین بود به تایسون فیوری. و یه مقدار در مورد فایتشون صحبت کنیم. نسبت به فایت اول تایسون فیوری به نظر من بهتر داشت دفاع میکرد اول فایت، چون که فایت اولشون اگر درست یادتون باشه اصلا 3 راند اولش قشنگ فیوری هر کار، یعنی فیوری داشت عقب همش میرفت. تمام فایت دست اوسیک بود. خیلی فایت بالا پایینی و سینوسی بود فایت قبلیشون. این فایت راندای اول خیلی سخت بود واسه اوسیک اصلا کلا فاصله رو ببنده. به نظر من یه مقدار بهتر دفاع میکرد و اینو. خیلی از راندا هم نزدیک بودن حقیقت. یعنی من بعضی از راندا من نشسته بودم راند به راند اینجوری امتیاز میدادم،
نمیدونستم به کدومشون بدن. بعضی از راندا رو خیلی راندا نزدیک بودن بعضیاشون، ولی خب همون جوری هم که مطمئنم خیلی هم میدونن، تو ویدیو قبلی هم داشتیم در موردش صحبت میکردیم که آقا خود تایسون فیوری اومده بود گفته بود که من واسه این فایت نزدیک 270 پوندم، یا میگفت 20 ستونم، 20 stones. این یه واحد وزنه که معادل نزدیک 270 پونده که به کیلوگرم بخوایم حساب کنیم میشه 127 ممیز 45 کیلوگرم. اینو تو میگفت خودش، ولی هنوز وزنکشی ها انجام نشده بودن. من تو ویدیو قبلی فقط داشتم حدس میزدم، میگفتم حرفایی که تایسون فیوری زده، ولی واقعا وقتی که وزنکشی هم انجام شد واقعا 127.5 کیلوگرم بود، نزدیک 23-4 کیلو از اوسیک سنگین تر بود و تقریبا به نظر میرسید میخواد همون کاریو بکنه که با وایلدر انجام داده بود. اگر درست یادتون باشه توی سومین فایتش با دیانتی وایلدر، اونجا یعنی اون چند سال پیش که فایتشون برگزار شد با وایلدر، اون موقع سنگین ترین وزن دوران حرفه‌ای شو داشت قبل از اون فایت. الان توی این فایت بازم از اون دفعه هم باز سنگین تر بود، ولی اون موقع وقتی که با دیانتی وایلدر مبارزه کرد، آقا دهن وایلر رو قشنگ سرویس کرده بود. یعنی هر جا به هم نزدیک می شدن، یعنی وقتی که روندا همینجوری مثلا نیمه دوم فایت مخصوصا هر موقع به وایلر نزدیک می شد وایلر رو بغل می کرد، میرفت تو حالت کلینچ، هولش میداد سمت رینگ روش آویزون بود، بعد اینجوری هم سنگین بود، خودش رو میمالوند روی وایلر، اصلا وایلر قشنگ خسته شده بود. بعد این هیکل گنده فیوری هم چون که 2 متر و 6 سانتی متره، هی روی حریفش آویزون بود، هی روی وایلر آویزون بود. اصلا وایلر تا مثلا میخواست بیا ریتم خودش رو پیدا کنه دوباره بغلش میکرد، تا یه مشت درست میخواست بزنه دوباره بغلش میکرد، اصلا سرویسش کرده بود وایلر رو. بعد تازه چی، وایلر هم پاهاش لاغر، یعنی خیلی پای دیانته وایلر لاغره و اصلا خستش کرده بود، یعنی پاهای وایلر خسته شده بود، اصلا دیگه وزن اینو تحمل نمیکرد، خسته هم شده بود. و در نهایت اونجا اومد وایلر رو ناکوت کرد. اینجا هم مثلا آخر فایتو بخواین حساب کنین و خیلی روی اوسیک آویزون بود، بغل میکرد اوسیکو، مثلا بگن از راند 8 به بعد بیشتر و بیشتر شد، هی اوسیکو بغل میکرد، میرفت تو حالت کلینچ. ولی خب اوسیک هم کاردیوش بهتره، هم سرعتش بهتره، هم فایتر باهوشتریه، کارش واقعا درسته اوسیک. و خدا رو شکر که من یعنی میگفتم اگر امیدوارم با این بغل کردن و کلینچ و اینا ندن فایتو به تایسون فیوری. بعدش هم حتی یه جا تو راند 9 و 10 احساس کردم یه جا آرنج زد، خداییش من اینجوری احساس کردم یه لحظه. چند جا هم حالا اوسی که میگه آقا داره ضربه میزنه پشت سرم، شکایت میکرد به داور. مثل فایت اولشون نبود. فایت اولشون به نظر من یه مقدار، چون که میدونم بعضی میگن آقا این داره کثیف مبارزه میکنه، آقا از این کارا انجام میده تایسون فیوری. توی این فایت فقط به مثل فایت قبلی، به نظر من فایت قبلی بیشتر ضربه میزد زیر ناف، ضربای خطا به نظر من بیشتر میزد تو فایت قبلیشون. توی این فایت چند تا، ولی خب بچه‌ها اوسیک اومد برد. چیزی که به نظر من برد اوسیکو خیلی قشنگتر میکنه اینه که جثه‌ش نسبت به همه این حریفایی که الان داره باهاشون مبارزه میکنه کوچیک‌تره. اوسیک فایتر کوچیکی نیست، یعنی 191 سانتی متر رفته بودم نگاه کردم، یا 191 یا 192، امیدوارم اینجا 191 سانتی متره. ولی به قول خودش که میگه اگر اوسیک همیشه اینو میگه اگر به قد و قواره بود الان فیل سلطان جنگل بود. یه دلیلی داره که شیر سلطان جنگله. من
این حرفش از من خیلی قشنگه. اینجوری هم که میگن اصلا این جمله رو قشنگ زده توی اونجایی که تمرین میکنه توی باشگاهش، حالا به گفته منیجرش. و اینجا واقعا نشون داد دیگه، یعنی یعنی بیشتر دووم آورد تا تایسون فیوری یه مقدار کنتر شد تا آخر فایت. ولی خب تایسون فیوری هم با اون قد و قوارش که یعنی بهش اونجوری نمیخوره که یه ورزشکار تاپ باشه، یعنی هیکلش همچین اینجوری ماهیچه اینا نیست. ولی خب تایسون فیوری هم با توجه به قد و قواره و هیکلش خیلی خوبه خداییش. ولی خب تا به حال با کسی مثل اوسیک مبارزه نکرده بود دیگه. و همونجوری که ویدیو قبلی هم داشتم میگفتم، آقا یه دلیلی داشت که تا به حال با اوسیک مبارزه نکرده بود، چون که اوسیک حریف سختیه. اینقدر فایتو عقب انداخت، در نهایت فایتشون برگزار شد و باخت. خوشم میاد از تایسون فیوری ها، ولی خوشحالم که دیگه اوسیک برد، اومد این پرونده رو بست و رفت. اگر فیوری برده بود شاید احتمال داشت فایت سومشون رو دوباره ست کنن، احتمال هم داشت دوباره آقا بره و دیگه پیداش نشه، بره دوباره مسخره بازی را بندازه، اوسیک دوباره مثلا بره بهش ریمچ نده، میدونین امکان داشت یوی مثلا بره با انگانو مبارزه کنه. یعنی الان مثلا شما فکرشو بکنین، اوسیک نمیره با انگانو مبارزه کنه، اوسیک مسخره بازی رو نمیندازه آقا، فایتای جدی. مطمئنم اونایی که از این فایتای از این فریک شوها و این فایتای مسخره بازی و نمیدونم، میدونین اونایی که از این چیزا دوست دارن، دوست داشتن که حالا شاید فیوری میبرد. ولی من خوشحالم که اوسیک برد، چون که الان قهرمان دنیا، قهرمان سنگین وزن دنیا، من دوست دارم یه آدم جدی باشه. الان دیگه اینقدر مسخره شده، نمیدونم جیک پال فلان، یا این مثلا میرفت کشتی کج، یا این مثلا خدا میدونه. یعنی هر کاری که شما مثلا بگین از یعنی تایسون فیوری بیاد انجام بده، من ازش بعید نیست. بچه‌ها تا اینجا ویدیو نگاه کردین ممنون میشم لایک کنید، دمتون گرم. کانالمون هم اگر خوشتون اومده از این ویدیو سابسکرایب کنید، دمتون گرم. در مورد آیندهشون صحبت کنیم. اوسیک که الان همه چیزو برده دیگه، چی داره واسه برده؟ یعنی تموم. من الان این برداشو فقط دارم تو دسته هیوی ویت میگم یعنی این دسته پایین هم قشنگ درو کرده. یعنی اونجا هم تو اون کلاس وزنی پایینتر یا اون کلاس کروزر ویت، اونجا هم بلا منازع شده، آن دیسپیوتد شده. بعد اومده یه کلاس وزنی بالاتر، سنگین وزن هم آن دیسپیوتد شده. الان خب همونجوری که ویدیو قبلی آقا خیلی اطلاعات دادن تو ویدیو قبلی، بریم اون رو نگاه کنید، لینکش رو میذارم زیر همین ویدیو. این ویدیو میگم این فایت بلا منازعی در کار نبود، چون که گفتم اون ارگانیزیشن IBF شوخی نداره. اومد گفت آقا یا میای دفاع میکنی مقابل کانتندر شماره 1 ما، یا کمربند تو میگیریم. بعد اوسیک هم قرارداد داشت با فیوری، باید میومد بهش ریمچ میداد، اومد کمربند IBF رو واگذار کرد و به خاطر همون دیگه آن دیسپیوتد نیست. ولی الان دوباره میتونه بشه، اگر دوباره بیاد با دنیل دوبو مبارزه کنه میتونه آن دیسپیوتد بشه. یه چیز خنده‌دار اومد اسم دوبو رو آوردن، اصلا مردم از خنده. آقا وسط فایت همه چی داره خوب پیش میره، دارن با اوسیک مصاحبه میکنن فلان. اوسیک داشت میگفت آقا نمیدونم بچه‌م امروز کمربند نارنجی جودو گرفت، به من گفت که الان نوبت توه، داشت درد و دل میکرد. آره خوبه تایسون فیوری، دوست داشتم تایسون فیوری هم صحبت میکرد، ولی یهویی دوبا سر کلش هیچ جا پیدا شد، میکروفون رو گرفت، اوسیک give me my rematch. اصلا خیلی یه حالت زشتی بود. یعنی میدونم که دنیل دوبا اصلا این بچه بدی نیست، خیلی بچه کجا بود میرم این چیزایی که بعدا میخواستم بهتون نشون بدم، اینجاست. خدا از آدم میمیره خنده. اصلا دنیل دوبا قشنگ مثل یه بچه کوچولو میمونه، 27 سالشه اینا، قشنگ مثل یه بچه 13 14 ساله. کاش 13 14 ساله باور کن مثل یه بچه خدا شاهده
بچهای 13 14 ساله هم از این بیشتر بعضی وقتا به نظر من چیز میکنه، خودش یه کارایی میکنه بعضی وقتا بعد اصلا خیال میکنه داره کار قشنگی انجام میده، ولی اصلا یکم مخش کم داره، قشنگ مخ این کم داره یارو. دنیل دوبا نگاه کن، اصلا موقع اشتباه میدونین یه ضرب المثل خیلی بدیه، نمیتونم اینجا استفادهش کنم. یعنی نمیدونه چه کاری و چه زمانی انجام بده، همیشه موقع اشتباه. نگاه کن الان اینجا مثلا دارن صحبت میکنن بابا اصلا اوسیکو واقعا نمیدونست چی بگه. بابا داش تو اصلا روابط اجتماعی بلدی چی میگن به فارسی؟ یعنی آدم یه جایی نرم جامعه، یعنی مثلا شما بعضی وقتا باید یه جایی یه حرفی بزنی، بعضی جا باید سلام، مثلا بزرگتر میاد سلام کنین، یکم احترام بذارین، یا مثلا که بهتون سلام میکنه سلام کنین. این اصلا درست حسابی احساس میکنم بعضی چیزا رو خیلی قاطی پاتی انجام میده. این یعنی زمان اشتباه انجام میده. الان اوزیک هم نمیدونست اینجا چی بهش بگه، گفت که بیا بهم ریمچ بده. آقا من میخوام بیام انتقام بگیرم. اینا همونجوری که میدونین اوسیک قبلا یه مرتبه دنیل دوبا رو شکست داده، یکم فایتشون پرحاشیه بود، ولی نکته جالب اینه که الان اصلا خود این دوبا یه فایتی داره با جوزف پارکر نزدیک 2 ماه دیگه. تو اول برو اونو بزن بعدم بیای بگو من ریمچ میخوام و اینا. به هر حال اینم یه چیز خنده‌دار بود، اومدم خواستم بیام در موردش صحبت کنم. به هر حال آقا به نظر من تایسون فیوری، در مورد آیندهشون میخوام سریع صحبت کنم. تایسون فیوری باید بره با به نظر من انتونی جاشوا مبارزه کنه. چیز 2 تا باخت پشت سر هم داره الان تایسون فیوری. از اون طرفم انتونی جاشوا هم که دیگه نمیتونه بیاد قهرمان بشه، هم اومد هم به اوسیک 2 مرتبه باخته، هم به دوبوها باخته. فایت فیوری و جاشوا فایت خیلی بزرگی میتونه بشه توی انگلیس، مثلا توی استادیوم ومبلی درستش کن. خیلی همین الانش هم خیلی میتونه فایت جالبی باشه. شکست خوردن به اوسیک ای با آر نیست آقا، نمیتونین بزنینش دیگه آقا، نتونستین. این از این آقا. اوسیک قبل از فایت اومده بود گفته بود که شما دوباره برم کروزر ویت. چرا بری دوباره کروزر ویت؟ حالا بعضیا میگفتن آقا میشه همون داستان روی جونز جونیور که از هیوی ویت رفت اونجا بعد دیگه بد ناکوت شد. اما اگر ببین الان یه چند مدتی داره تو هیوی ویت مبارزه میکنه، ولی مثلا شما فکرشو بکنین آرتور بتربیو و دمیتری بیوول به زودی با هم دیگه دوباره مبارزه دارن. اگر بتربیو ببره، میگم از لحاظ جسه کوچیکتر از اوسیکه. اوسیک الان چند سال داره تو هیوی ویت مبارزه میکنه، ولی خب همونجوری که میدونین اینا قبلا با هم دیگه مبارزه کردن. اون موقع وزن اوسیک خیلی پایین تر بود. ولی اینو میخوام بگم اگر اوسیک رفت یه کلاس وزنی پایین تر کروزر ویت، امکان داره مثلا بتربیو بخواد بیاد بالا یه سوپر فایت قشنگ اونجا درست کنن. این به نظر من جالب میشه اگر بره یه کلاس وزنی پایین تر. ولی خب اگر بمونه و مثلا با برنده فایت جوزف پارکر رو دوبا مبارزه کنه که دوباره آن دیسپیوتد بشه، من دیگه نمیدونم چیزی واسه بردن. همه چیزو برده اوسیک، یعنی هر کمربندی که شما مثلا فکرشو بکنید تا به حال برده، هر عنوان قهرمانی که فکرشو بکنید برده. میتونه همین الان بازنشست شه 37. اگه همینجوری ادامه بده امکان داره دیگه به زمان ببازه، به سنش ببازه. امکان داره مثلا بره با یکی دیگه یه فایتر گشنه‌تر مبارزه کنه، فایتر گرسنه جوون تو ریمچ یا مثلا به دوبا ببازه. احتمال این چیزا هم هست. آقا به هر حال اینم از این. فکر کنم همه چیزو گفتم. یه چیز دیگه هم می‌خواستم در مورد دستمزدشون بگم، همون چیزی بود که اون ویدیو قبلی هم داشتم میگفتم، ولی خب بعدن دوباره تأییدش کردن. تو فایت اولشون نزدیک 150 میلیون دلار کلن میخواستن به این 2 نفر بدن که 70%
فیوری برده بود، 30% رسیده بود به اوسیک. الان توی این یکی فایت کلا 191 میلیون دلار قرار بود بین این دو نفر تقسیم بشه، که الان چون که این دفعه اوسیک قهرمان بود، اینجوری که میگن قراره اون قسمت رو بیشتر به اوسیک برسه، ولی خب نگفتن دقیقاً چقدرش، چند درصدش، ولی خب حالا میگیم حداقل 50% هم بهش برسه، 55% هم بهش برسه، 100 میلیون دلار نفری گیرشون میاد. خب آره، نوش جونشون آقا، دمشون گرم. آقا بریم به جاهای خوب خوبش برسیم بچه‌ها. حالا که داریم به جاهای خوب خوبش میرسیم، باید لایکای خوب خوبش هم بچه‌ها باید برسه. آقا همینجا دوباره ویدیو رو لایک کنید بچه‌ها. اگر الان دارین ویدیوی ما رو نگاه میکنین، ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنین، کانالمون هم سابسکرایب کنین. دمتون واقعا گرم بچه‌ها. آقا بریم در مورد شایعه مبارزه حمزه چیماه و الکس پریرا صحبت کنیم. خب همونجوری که اول ویدیو هم میگفتم، و الکس پریرا اینجا زده بودم یا اینجا، ببینین همونجوری که اینجا میبینین الکس پریرا همین دیروز پیروز بود، اومد یه توییت زد و اومد گفت که نوشت It won't be Ankalaev با علامت گریه، یعنی حالا شروع کن گریه کردن مگومد آنکالایف، چون که آنکالایف دوستانی که MMA رو دنبال میکنن، اخبار آنکالایف و الکس پریرا رو دنبال میکنن میدونن دیگه. مگومد آنکالایف من فکر میکنم یه نفر رو استخدام کرده، گفته آقا این اکانت توییتر من، هر کاری الکس پریرا میکنه تو سریع توییت بزن آقا. یعنی من تا به حال ندیدم یکی اینقدر دنبال یه نفر باشه. خیلی اذیت کرده الکس پریرا رو، هم جنگ روانی، کلا ببینین اینم یه تاکتیکه دیگه. همونجوری که تایسون فیوری خیلی مثلا اذیت میکنه حریفاشو، میخواد جنگ روانی رو ببره، اینم اینجوری میخواد بیاد ببره. کانر هم یه جور دیگه میخواست ببره، ولی ماگومد آنکالایف یعنی من ندیدم تا به حال یکی اینقدر دنبال الکس پریرا باشه، داره ادا لولو خورخورا رو هم داره در میاره آنکالایف. من میگیرم اینو ناکوت میکنم، نمیدونم کشتی نمیخوام بگیرم، 100% ناکوتت میکنم، فلان میکنم، این حرفا. و میدونین دیگه، به خاطر همین داستانا که اینقدر همه جایی داره توییت میزنه و اذیت میکنه الکس پریرا رو، میگه داری میترسی، ترسویی، نمیدونم جادو جنبل میکنی، فلان میکنی، اینجوری میکنی. الکس پریرا هم یه مقدار اذیت شده، گفته آقا من با ماگومد آنکالایف مبارزه میکنم، اگه یو اف سی بیاد بهم این فایت رو پیشنهاد بده و اینا، زمانش و اینا درست باشه، من این فایت رو قبول میکنم، مسئله مشکلی ندارم من. ولی از جایی که اینقدر دارن بی احترامی میکنن به من، اینقدر داره به من بی احترامی میکنه و اینا، اگر بتونم یکم اذیتش کنم اذیتش هم میکنم. و این چیزی که شما اینجا دارین میبینین و قبلا هم در موردش صحبت کردم، آنکالایف بیشتر یه جایی قبل از اینکه با راکیش مبارزه کنه یک کم سعی میکرد فایتو بکشونه تو ابوظبی و اون طرفا. بعد پریرا آقا یعنی ادعاش میشه دیگه، یعنی قهرمانان که باید الان مثلا ببین مراب دوالیشویلی هم به زور مثلا اومد با عمر نورماگومدوف مبارزه میکرد، گرچه بماند که اون فایت به نفع عمر شد، همون زمانی بود که عمر میخواست، حالا اونم یه ویدیوی دیگه است، اونم یه ویدیوی دیگه. ولی گذشته همیشه اینجوری بوده، گذشته رو کاری ندارم، کلا اینجوریه یا آقا. رسم تقریبا اینه که بقیه یه جورایی باید شرایطشونو با شرایط قهرمان تنظیم کنن، یعنی قهرمانی که این وسط تصمیم گیرنده است و حرف آخر رو میزنه. همیشه قهرمانان که بیشتر حرفشون یه جورایی پیش UFC
بیشتر اهمیت داره، حرفشون بیشتر برد داره. و پریرا هم میگه آقا اینجوری بوده همیشه، میگفت آقا من قهرمانم و این آنکالایوه که باید بیشتر به حرف من گوش کنه. چرا من باید برم اونجایی که این میخواد برم باش مبارزه کنم؟ هر جایی که من میگم باید بیاد با من مبارزه کنه. به هر حال آنکالایو میخواست به هر قیمتی که شده توی ابوظبی مبارزه کنه، دید الکس پریرا نمیشه، فایتش با راکیچ ست شد. فایت نسبتا خسته کننده ای هم حقیقت بخوایم بگیم بود نسبتا. اومد اون فایتو برد و دانا وایت رئیس یو اف سی هم اومده بود گفته بود که اگر راکیچو زد نفر بعدیه. جالبیش هم اینه که به محض اینکه فایت راکیچ و آنکالایف ست شد، یوی فایت بعدی الکس پریرا هم اعلام شد مقابل خلیل راونتری تو آمریکا، یه هفته بعدش قشنگ. و هیچی، دوتاییشون فایتاشون رو بردن و الان همه انتظار داریم که نفر بعدی آنکالایف باشه. منم دلم میخواد این فایت رو ببینم دیگه، شر رو بکنیم، ببینیم آقا کی میاد میبره. ولی الان پریرا با این توییت، من اینجوری با خودم فکر کردم، گفتم شاید اومده فقط اینو اذیت کنه، یکم مثلا بگه یعنی یکم اذیتش کنه. و الان همونجوری که می‌بینی اینجا آنکالایو هم دوباره نوشته چیکن، ترسو، مرغ، یعنی مثلا ترسو، حالا به انگلیسی میگن منظورشون ترسوه. این از این آقا. و حالا چرا رسیدیم به شایعه فایت پریرا و آنکالایف؟ ببین این، بذار اول این توییتر رو نگاه کنیم چقدر توییت زده، یعنی قشنگ سرویسش کردن ها. نگاه یکی الان این مال چند ماه پیشه، من نمیخوام یکی یکی همه اینا رو بخونم، ولی خب مثلا ببین الان همش در عرض چند دقیقه ببین این همه توییت زده. تازه من تا اون توییت ها هم واسهتون نشون ندادم. آها یکی هم حرف دانا وایت. ببین چی گفته دانا وایت. Big fights. I got something in the works right now. I'll drive you fuckers crazy. All you guys will be running around. I got something in the works that you will never fucking see coming. میگه من یه چیزی دارم روی یه فایتی کار میکنم که اصلا کف میکنیم ببینید چی میشه. یعنی توی سال 2025 که یه هفته دیگه واردش میشیم، یه هفته دیگه میشه سال 2025. چندم امروز؟ یه 10 روز دیگه مثلا بگی. و نگفت چیه، ولی گفت که اگر شما این خبری که دارم واسهتون، این فایتی که دارم تدارک میبینم واسه شما، اگر بدونین چیه، وقتی که ببینین یعنی قشنگ کف میکنین. For 2025, that literally started to come together last night, and yeah, we got some fun stuff coming up. میگه این فایت رو دیروز درست کردیم، یعنی اگر بشنوین چیه پشماتون میریزه. اینجوری یه چیز اینجوری اومد گفت. این حالا این حرف همین یه هفته پیشیناست. خب حالا دانا وایت اومد این حرفو زد. یه چیز خیلی جالب دیگه اینجا الان هی دارم این چیزیه که سیف کردم بهتون نشون بدم. محمد علی کلی و اوسیک دوتاییشون تو یه روز به دنیا اومدن، قدشون یه اندازه بوده، ریچشون یه اندازه بوده، یعنی همه این چیزا یه اندازه بوده. قدشون اندازه هم بوده، ریچشون اندازه هم بوده، وزنشون هم اندازه هم بوده. دوتاییشون هم توی المپیک مدال طلا گرفتن. دوتاییشون هم هیوی ویت آندیسپیوتد هیوی ویت چمپیون بودن. یعنی مقایسهش کردم با محمد علی کلی، باید بگیم که توی دوران خودش بهترین بوده اوسیک. حالا اینجا من اینو فراموش کردم اونجا بهتون بگم، الان اینجا گفتم، ببخشید. الان آقا به خاطر این حرفای دانا وایت و اون توییتی که پریرا زد، الان دیگه همه رسیدن به این نتیجه. چون که من میدیدم، من فکر می‌کنم بیشتر خبرنگارای سوئدی بودن که این خبر رو، یه جورای شایعه رو راه انداختن. یکی از بچه‌ها میشناسمش. به هر حال آقا شایعه جالبیه. از لحاظ مچاپ بخوایم بگیم و خیلی مچاپ سختی میتونه باشه واسه پریرا. یا اینکه خدا رو چه دیدی، شاید توی این چند ساله که وارد ورزش MMA شده بهتر شد. به نظر من اگه اینجا بیان با هم دیگه مبارزه کنن، خب
پریرا یه مقدار گنده تره، ولی خب کشتی شیماev یه چیز دیگه است. آیا واقعا این فایته؟ من نمیدونم والا. من بیشتر فکر میکردم شاید الکس پریرا مثلا با تاماس پینال مبارزه کنه. شاید هم منظور دانا وایت فایت جون جونز و اسپینال بوده. جون جونز و اسپینال، بزنید عکس اونا هم بیارم. آقا این سیاپوسه جون جونز، این هم تاماس پیناله. این واسه دوستانی که حالا شاید با اسمایی که من اینجا دارم میارم شاید آشنا نباشن. خیلی میگن آقا صحنه نشون بده، عکس نشون بده. بچه من خداییش نمیرسم این چیزا رو ادیت کنم، یه مقدار سرم شلوغه. حالا دیگه منم بهترین ما انجام میدم. خب این فایت همونجوری که میدونید، خب الان جون جونز قهرمان اصلی رو کاغذ، اینم قهرمان موقته، ولی خب قهرمان مردمی به نظر من تاماس پیناله. جون جونز دیگه خیلی داره دیگه شورشو در میاره. این یو اف سی هم نمیاد سری آینده رو مشخص کنه. به نظر من باید یا الان بیاد با دفاع کنه مقابل اسپینال، یا کمربندش رو بگیرن بندازنش بیرون. دیگه خیلی اذیت داره میکنه جون جونز. این هم یه جنگ روانیه. امکان داره شاید بیاد. من قبلا هم در مورد این موضوع صحبت کردم، گفتم که شاید احتمالش یکم هست که جون جونز در نهایت بیاد با تاماس پینال مبارزه کنه، ولی یعنی قشنگ سرویس میکنه تاماس پینال رو تا بیاد این فایت رو قبول کنه. یعنی احتمال داره یه سال طول بکشه تاماس هم بیاد بهش جواب بده. یعنی تو سردرگمی تاماس پینال همینجوری چی میگن، تو سردرگمی میذاره تاماس پینالو. یعنی تاماس پینال نمیدونه آینده چی میشه. یعنی جنگ روانی سنگین را میندازه با تاماس پینال. این جون جونزی که من میشناسم، جون جونز فقط 3 سال طول کشید تا از لایت هیوی ویت بره هیوی ویت. وقتی که انگانو از یو اف سی رفت بیرون، یا شروع کرد من انگانو میخوام و اینا. ولی منظور این که خیلی با برنامه و سیاست کار میکنه جون جونز. اینجوریه که مثلا 4-5 ماه بعد برگرده، مخصوصا واسه این فایت که حریف سختی هم میتونه باشه واسش. به خاطر این من اولندش که فکر نمیکنم این فایت درست بشه، ولی اگرم درست بشه سرویس میکنه تاماس پینال تا بخواد و بیاد و برگرده و باش مبارزه کنه. این از این. حالا آیا احتمال داره یو اف سی بخواد جون جونز رو استریپ کنه، کمربند رو ازش بگیره، چون میبینم آقا این با این مبارزه نمیکنه، و بگن آقا الکس پریرا قرار بیاد یه کلاس وزنی بالاتر تو دسته هیوی ویت با تاماس پینال مبارزه کنه؟ آیا این احتمال وجود داره؟ من فکر نمی‌کنم، چون که قبلا در مورد همین داستان از دانا وایت پرسیده بودن، گفته بود نه. از طرفی دیگه جون جونز خیلی دلش میخواد با الکس پریرا مبارزه کنه. الکس پریرا هم همینطور. دانا وایت هم اومد بعد از فایت جون جونز گفت که من دلم نمیخواد این فایت رو درست کنم، ولی اگر واقعا دو تایشون میخوان، حالا شاید در آینده، نگفت میام این کارو درست میکنم، ولی احتمال میدم که شاید این احتمال وجود داشته باشه. احتمال داره که پریرا و جون جونز یه سوپر فایت برگزار کنن و یه کمربند، چون که جون جونز میگه من میخوام سر کمربند بی ام اف مبارزه کنم، احتمال داره دوباره کمربند بی ام اف رو برگردونن. حالا به نظر من نباید اینجوری باشه، ولی این احتمال هم یعنی میگم وجود داره. پریرا و جون جونز، این هم یه سوپر فایت. یعنی داریم احتمالا رو میگیم. ما چی گفتیم پریرا اسپینال، که من گفتم احتمالش کمه به نظر من، روی کمربند قهرمانی هیوی ویت یو اف سی. این یکی پریرا جون جونز سر کمربند بی ام اف، یا شاید یه چیزی که بخوان درست کنن، چون که نمیدونم، فکر نمیکنم سر کمربند قهرمانی خیلی سخته بتونم ببینم از روی تاماس پینال بپرن، چون که دیگه خیلی اوج نامردیه. یعنی تاماس پینال قهرمان موقت، باید جون جونز اگر میخواد قهرمان باشه و عنوان قهرمانی دستش باشه باش مبارزه کنه.
دوستانی که مثلا میگن آقا جان جان ثابت شده است دیگه نباید بیاد، مثلا ما متوجهیم که با تام اسپینال مبارزه میکنیم. داش چی دارین میگین؟ اصلا حواستون هست؟ اصلا شما یو اف سی رو دنبال کردین؟ نمیدونم داریم چی میگین. یعنی کسایی که میگن تام اسپینال، یعنی جان جونز حق این رو داره که با تام اسپینال مبارزه نکنه و بره با یکی دیگه مبارزه کنه، دوستانی که این حرفو میزنن واقعا معذرت میخوام. آقا شما اصلا فکر نمی‌کنم یو اف سی رو مدت زیادی دنبال کرده باشین، چون که نمیدونید چی دارین میگین. نمیگم امکانش نیست، ولی اگر این اتفاق بیفته اوج نامردی. اصلا این اتفاقا نباید بیفته. قهرمان اصلی اگر یه قهرمان موقتی توی اون کلاس وزنی وجود داشته باشه باید بیاد باش مبارزه کنه. در غیر اون صورت باید بره بیرون، بعد کمربندشو یا استریپ کنن یا ازش بگیرن یا خودش واگذار کنه. یو اف سی اینجوریه، جدیه. اگر اینجوری نباشه دیگه مسخره بازیه. به خاطر همین من اینو میگم، یا اگر جان جونز و پریرا الان با هم دیگه مبارزه کنن، احتمالاً یا سر کمربند بی ام اف، اگر سر کمربند اصلی باشه همونجوری که گفتم اوج نامردیه دیگه، صدا همه در میاد دیگه. اون موقع فکر نمی‌کنم اون اتفاق بیفته. یا همزت مقابل پریرا. حالا ما چه داریم همش دور پریرا داریم ویراژ میدیم، چون که توییت پریرا بود که همه چیزو استارت زد. شروع همه چی توییت پریرا بود که گفت آنکالایف نفر بعدی نیست. ولی خب نفر بعدی کی؟ همینه که ما داریم در موردش صحبت میکنیم. جالبیش هم اینه که هم پریرا و هم چیمایف این دو تا فایترن که آدم تو کلاس‌های وزنی زیادی میتونه اینا رو ببینه. یعنی سابقه‌ش هم دارن هی بالا پایین برن و اینا. مخصوصا چیمایف هنوز سر کمربند مبارزه نکرده، ولی هم ولترویت بوده. وقتی که وارد یو اف سی شد بدون میگفتم یکی از بزرگترین استعدادهای یو اف سی بود. یعنی همه میگفتن وای این اصلا میاد درو میکنه، میاد ولترویت رو میگیره، بعدا میره میان وزن رو میگیره، بعدا هم میره لایت هیوی ویت هم میگیره. یعنی چیزی بود که همه میدیدن توش. تو 3 تا کلاس وزنی خیلی انتظار داشتن بیاد قهرمان بشه، ولی خب اونجوری واسش پیش نرفت. همینطور پریرام تو دو کلاس وزنی بوده دیگه. اول میدل ویت یا همون میان وزن بود، الان لایت هیوی ویت یا همون نیمه سنگین وزنه. الان هم میخواد بره هیوی ویت. یعنی این دوتا خیلی جالبن. یعنی این دوتا آدم میتونه در مورد خیلی مچاپا واسه این دو نفر صحبت کنه. به هر حال اگر این اتفاق بیفته why not؟ من واقعا خوشم میاد از این فایت. کیه که بدش میاد؟ الکس پریرا و چیمایف کی بدش میاد؟ و اون موقع نمیتونیم بگیم الکس پریرا داره میترسه از آنکالایف، چون که چیمایف مچاپ سخت‌تریه واسش. یعنی اگر واقعا میترسید که کمربندشو ببازه که نمیرفت یه حریف سخت‌تر انتخاب کنه. اینجا مطمئنم همه با من هم فکرن. همزه چیمایف حریف سخت‌تریه واسه الکس پریرا تا ماگومد آنکالایف. بابا شوخی نکنید. همین جوریه دیگه. و اگر این اتفاق بیفته واقعا یعنی فقط میخواد زده حال بزنه به ماگومد آنکالایف. بعدن ماگومد آنکالایف و همزد اگر همزد برد اون موقع اون دیدنی میشه. ولی یه مقدار خنده داره. این احتمال وجود داره. دیگه چه چیزایی هن که ما نمیتونیم؟ یعنی یه سوپر فایت دیگه که الان من بهش فکر نمی کنم. حالا میگیم سوپر فایت نیست، ولی شاید اصلا کلا یه فایت دیگه باشه. شاید منظور دانوای جان جونز و اسپینال باشه. خب در این صورت منظور الکس پریرا چی بوده؟ احتمال داره جمال هیل بوده باشه. درست جمال هیل رو زد ناکوت کرد. بذار من برم رنکینگ ها هم بیارم. آقا این رنکینگ های یو اف سی بذار من اینو کوچیک‌تر کنم اینجوری. نفر بعدی همونجوری که میگه آنکالایوه.
گیری پراسکا و جمال هیل به زودی با هم دیگه مبارزه دارن. همون شبی که اسلام مخاچف و آرمان سورکن با هم دیگه مبارزه دارن، این دوتا هم با هم دیگه مبارزه دارن. اگر جمال هیل پراسکا رو بزنه، احتمال و تا اون موقع فایت بعدی پریرا ست نشده باشه، احتمال میتونه داشته باشه از آنکالایف باز جلو بزنه. شاید من نمیگم اینجوری میشه، ولی میگم شاید مثلا بعد آنکالایف هم خدا میدونه نمیتونه شاید بیاد آمریکا. من اینو نمیگم اینجوری ها، ولی همون داستانی که با خلیل رانتری تکرار شد. ولی خب آخه چرا میگم جمال هیل؟ چون که جمال هیل چند وقت پیش، همین چند روز پیش که نه، یه چند هفته پیش اینجا با توی اون UFC PI حیف شد اینجا شاید بهتر باشه، توی اون باشگاه UFC توی لاس وگاس، همون جایی که باشگاه دارن و چی میگن مربی دارن و مربی تغذیه دارن، هزار تا چیز دیگه، پرفورمنس اینستیتوت. این رفته بود اونجا تمرین کنه. بعد الکس پریرا هم اونجا بود. نگاه کن، شکم، ماشاءالله شکم. بعد جمال هیل میره اونجا یه دعوایی را میندازه که منظورم اینه که بعدن UFC میتونه بیاد از این دعواها استفاده کنه که فایت بعدیشون رو گنده کنه. به خاطر همینه میگم احتمال کوچیکی هست شاید جمال هیل با مثلا بتونه از آنکالایف جلو بزنه، چون که خیلی حرف زده و الان تو این رنکینگ ها رو بخوایم حساب کنیم ما کسی دیگه ای نیست. یعنی کارلوس اولبرگ و نمیدونم اینا من نمیبینم بتونن از آنکالایف و حتی جمال هیل جلو بزنن. من که احتمال میدم شاید آنکالایف باشه، ولی خب حالا بریم همون جمال هیل رو نگاه کنیم، داستانش رو ببینین که این هم تعریف کرده باشم، چون که جمال هیل هم یکم کم داره خودش. جمال هیل گفتم رفته بود تو اون باشگاه UFC توی لاس وگاس تمرین کنه. بعد اونجا الکس پریرا رو میبینه، بعد میره جلوش باش صحبت کنه. یعنی یه حالت دعوا مانند که خدا میدونه چرا رفت جلو. بعد اونجا الکس پریرا که انگلیسی بلد نیست گفت اگه میخوای با من دعوا کنی دستکشا رو میندازه جلوش. خب بیا بریم داخل قفس با هم دیگه دوباره یکم با هم دیگه یه سپارینگی بریم، که اگر این اتفاق میافتاد امکان داشت فایت دوم جمال هیل و پریرا رو همونجا ببینیم، یه ناکوت دیگه ببینیم. ولی خب دستکشا رو که انداخت جلوی جمال هیل گفت نمیخوام، نه چرا، من اگه بخوام دعوا کنم با مشت خالی فلان تو خیابون اصلا. بعد خیلی‌ها میگن آقا اصلا تو چرا رفتی جلو؟ اگر نمیخواستی مثلا باش دعوا کنی چرا رفتی جلو؟ حالا این چیزا رو بهتون گفتم نگاه کنی. رفت جلو مثلا یه حالتی مثلا کلکل مانندی که مثلا با اون گفت بیا بریم داخل، بیا دعوا، بیا بریم داخل. گفت نه همینجا میگه بریم داخل. اوه چی میگه بابا؟ هیچ اتفاقی نمیفته. ولی خب منظور اینه که آقا تو چرا اصلا رفتی جلو؟ اگه نمیخواستی دعوا کنی و چرا رفتی جلو؟ ولی خب بعضی وقتا کارهای خنده‌دار، اینو فقط میخوام بگم، گاهی اوقات کارهای خنده‌دار یا شاید کارهایی که اصلا با جور در نیان میتونن فایتای بعدی شما رو ست کنن. یعنی میتونن از همین داستان واسه فایت بعدیشون استفاده کنن. به هر حال آقا اینم از این. آقا من چیزایی بود که توی این ویدیو میخواستم بگم. جمال هیل که فکر نمی‌کنم بشه، ولی خب باید فایت بعدی پریرا رو به زودی بیان آقا دیگه اعلام کنن دیگه. یعنی اگر بمونن تا آخر ژانویه هنوز فایت بعدی پریرا رو اعلام نکرده باشن تا یه ماه دیگه، چون که نزدیک یه ماه دیگه فایت اسلام مخاچف و اینا قرار برگزار بشه دیگه، فایت جمال هیل و پرواسکا و اینا. اگر تا اون موقع اعلام نکنن و جمال هیل بیاد مثلا ببره، احتمالش از دوباره مثلا بیان در مورد ریمچ پریرا و جمال هیل صحبت کنن. آقا ببینیم چه جوری میشه. آقا به هر حال این فایت میتونه جالب بشه. من هستم آقا، من میبینم، من همه چی رو میبینم، ولی خب اینم دوست دارم ببینم، اینو دوست دارم بیشتر ببینم. آقا دمتون گرم بچه‌ها، مرسی که تا اینجا نگاه کردین. مواظب خودتون باشین. تا ویدیوی بعدی میبینمتون.
خداحافظ.